کاهش 10 سانتیمتری سطح تراز و 67 کیلومتری وسعت دریاچه ارومیه. فرهاد سرخوش مدیر دفتر استانی ستاد احیای دریاچه ارومیه کاهش 10 سانتیمتری سطح تراز این دریاچه نسبت به زمان مشابه سال گذشته خبر داد. سرخوش روز چهارشنبه 11 تیر ماه در گفتگو با خبرگزاری ایسنا با اعلام این خبر گفت سطح تراز دریاچه ارومیه به 1271.68 سانتیمتر رسیده است. او اشاره کرد این رقم نسبت به زمان مشابه در سال گذشته 10 سانتیمتر کاهش داشته است. به گفته سرخوش همچنین وسعت این دریاچه نسبت به سال گذشته 67 کیلومتر کمتر شده است. مدیر دفتر استانی ستاد احیای دریاچه ارومیه گفت این دریاچه در حال حاضر 4 میلیارد و 160 میلیون متر مکعب آب دارد که نسبت به سال گذشته 310 میلیون متر مکعب کمتر است. سرخوش این کاهش آب را طبیعی دانست و اشاره کرد از خرداد ماه تا کنون ورود آب به دریاچه رخ نداده و آب موجود در آن نیز بر اثر گرما تبخیر شده است. هشدار نتانیاهو به اسد درباره حضور ایرانیان در سوریه. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به بشار اسد رئیس جمهور سوریه هشدار داد در صورت گسترش و حضور جمهوری اسلامی ایران در کشورش آینده نظامیش را با خطر مواجه می‌کند. نتانیاهو روز سه‌شنبه 10 تیر ماه در جریان دیدار با برایان هوک نماینده ویژه آمریکا در امور ایران گفت ما کاملا مصممیم تا مانع ورود ایرانیان در سوریه شویم. او همچنین خطاب به اسد گفت شما در حال خطر انداختن آینده کشور نظام خود هستید. نتانیاهو افزود اسرائیل برای حصول اطمینان حاضر است هر اقدامی را انجام دهد. هوک و نتانیاهو در این دیدار بر تمدید تحریم‌های اطمینان حاضر است هر اقدامی را انجام دهد. هوک و نتانیاهو در این دیدار بر تمدید تحریم‌های تسلیحاتی جمهوری اسلامی ایران تاکید داشتند. همچنین برایان هوک گفت همیشه گزینه نظامی بر روی میز می باشد. هوک به خاورمیانه سفر کرده است تا حمایت کشورهای منطقه را برای طرح واشنگتن برای تمدید تسلیحاتی جمهوری اسلامی به دست آورد. افزایش 3 برابری جانباختگان کرونا نسبت به اردیبهشت ماه. سخنگوی وزارت بهداشت خبر داد در 24 ساعت گذشته 141 نفر به تعداد جانباختگان اضافه شده و مجموع آمار رسمی مرگ بر اثر کرونا به 10,958 نفر رسیده است. سیما سادات لاری گفت 2549 بیمار جدید شناسایی شده و تعداد مبتلایان به 230,211 نفر رسیده است. تعداد افراد جانباختگان بر اثر ابتلا به کرونا در روز سه‌شنبه 147 نفر و در روز دوشنبه 162 نفر اعلام شده بود. به این ترتیب میزان جانباختگان کرونا نسبت به خرداد که روزانه حدود 100 نفر بود 50% افزایش یافته است. همچنین تعداد جانباختگان نسبت به اردیبهشت ماه که متوسط جانباختگان در روز 50 نفر بوده 3 برابر شده است. سخنگوی وزارت بهداشت همچنین اعلام کرد که استانهای خوزستان، کردستان، آذربایجان غربی و شرقی، هرمزگان، بوشهر، خراسان رضوی و کرمانشاه در وضعیت قرمز قرار دارند. به گفته لاری استانهای اصفهان، همدان، زنجان، کرمان، خراسان شمالی و کوکیلوئر و بویراحمد نیز در وضعیت هشدار قرار دارند. او خبر داد که در استان تهران افزایش قابل توجه تعداد بیماران بستری شده گزارش شده است. در همین حال ایرج حریرچی معاون وزارت بهداشت از ابلاغ اقدامات محدودیتی به استانداران 11 استان خبر داد. رئیس اتحادیه کارگران قراردادی 60% کارگران اجاره نشینند و بقیه هم از پس قسط خانه بر نمی آیند. فتح‌الله بیات رئیس اتحادیه کارگران قراردادی با اشاره به بیشتر شدن هزینه زندگی کارگران از درآمد آنها اعلام کرد بیش از 60% کارگران اجاره نشین هستند و بقیه آنها نیز توان پرداخت اقساط خانه خریده شده را ندارند. بیات چهارشنبه 11 تیر ماه در گفتگو با خبرگزاری تصنیم گفت بانک مرکزی تورم را 41.5% اعلام کرد. این در حالی است که حقوق و دستمزد حدود 26% با شانه‌زنی‌های بسیار کارگران افزایش یافته. او با اشاره به افزایش هزینه‌های معیشتی افزود در جنوبی ترین نقطه تهران نیز حقوق کفاف اجاره ها را نمی‌دهد. بیات در ارتباط با تاثیر شیوع کرونا بر زندگی کارگران گفت
کارگران توانایی خرید ماسک و لوازم بهداشتی را هم ندارند. برایمان جای سوال است که چرا هیئت وزیران و دولت با کارگران و بازنشستگان چنین می‌کند. او ضمن اشاره به اجاره نشین بودن بیش از 60% کارگران گفت این حقوق و دستمزد کفاف تامین اجاره بها را نمی‌دهد. آن 40% هم که با وام خانه خریداری کردند از پس اقساط خانه برنمی‌آیند. رئیس اتحادیه کارگران قراردادی اشاره کرد 52% از جمعیت کارگری و حقوق بگیر است. موسوی ورود فرانسه به احکام زن و عادلخواه فاقد وجاهت است. سخنگوی وزارت خارجه ایران ورود فرانسه به موضوع حکم‌های صادر شده برای روح الله زن و فریبا عادلخواه را فاقد هر گونه موضوعیت و وجاهت دانست و گفت این دو نفر متناسب با جرایم ارتکابی به مجازات محکوم شدند. عباس موسوی تاکید کرد که جمهوری اسلامی ایران هیچ گونه مداخله در امور داخلی نمی‌پذیرد. او اضافه کرد فریبا عادلخواه و روح الله زن متناسب با جرایم ارتکابی محکوم شده و در حال گذراندن محکومیت خود هستند. مدیر کل مدیریت بحران تهران تجمع کپسول‌های اکسیژن در بیمارستان سینای اتر حادثه‌ساز شد. منصور درجاتی مدیر کل مدیریت بحران استان تهران ضمن رد رخداد نشت گاز و اتصال برق در انفجار و آتش‌سوزی بیمارستان سینای اتر تهران گفت تجمع کپسول‌های اکسیژن حادثه‌ساز بوده است. درجاتی چهارشنبه 11 تیر در گفتگو با خبرگزاری ایرنا گفت هر نوع کاستی و کمبودی به خود ساختمان برمیگردد، چون تجمع کپسول‌های اکسیژن و نگهداری نامناسب آنها حادثه‌ساز شده است. او مناسب نبودن شرایط ساختمان‌های قدیمی مانند این کلینیک را به نظارت شهرداری، آتش‌نشانی، استاندارد و نهادهای ناظر بالادستی مرتبط دانست. این مقام دولت از وزارت بهداشت و درمان و آموزش پزشکی خواست اعلام کند که دپوی کپسول اکسیژن به تعدادی که در کلینیک سینای اتر بوده مجاز است یا خیر. درجاتی افزود در فضای مجازی گمان زنی‌های مختلفی در خصوص علت حادثه اعلام می شود، در حالی که نشت گاز و اتصال برق علت این حادثه نبوده است. او همچنین از بررسی علت حادثه و جزئیات آن خبر داد. شامگاه سه‌شنبه انفجار و آتش‌سوزی در این مرکز درمانی منجر به کشته شدن 19 نفر و مصدومیت 14 تن دیگر شد. گسترش روزانه وضعیت قرمز کرونا در دست کم 12 استان دولت محدودیت‌های جدید را ابلاغ کرد. همزمان با گزارش روزانه وضعیت قرمز کرونا در شهرهای دست کم 12 استان ایران، ایرج حریرچی معاون کل وزارت بهداشت درمان و آموزش پزشکی از ابلاغ اقدام محدودیتی به استانداران 11 استان خبر داد. حریرچی روز چهارشنبه 11 تیر ماه در یک گفتگوی تلویزیونی گفت اقدامات محدودیتی برای مقابله با کرونا به استانداران استانهای خوزستان، سیستان و بلوچستان، هرمزگان، بوشهر، فارس، آذربایجان شرقی و غربی، خراسان رضوی، کرمان، تهران و البرز ابلاغ شده است. ابلاغ این محدودیت‌ها در پی هشدارهای مکرر مقام‌های محلی در استان‌ها صورت می‌گیرد. محمد رضا نیکبخت رئیس دانشگاه علوم پزشکی لرستان اعلام کرده غالب شهرستان‌های این استان در وضعیت قرمز ابتلا به کرونا قرار گرفتند و مرگ و میر نیز نسبت به اوایل افزایش یافته است. همزمان معاون استاندار خراسان رضوی ضمن اشاره به نزدیک بودن سالگرد میلاد امام رضا از شهروندان خواست از سفر به مشهد خودداری کنند. او گفت از 29 شهرستان این استان 2 شهرستان قرمز، 8 شهرستان زرد و 11 شهرستان در وضعیت نارنجی قرار دارند. این مقام دولت وضعیت هشدار در خراسان رضوی را نزدیک به قرمز خواند. در آذربایجان شرقی مقام‌های دانشگاه علوم پزشکی از پیش گرفتن دوباره شمار بستری‌ها از ترخیص آنها خبر می‌داد. در شمال کشور نیز روزنامه همشری از قرار گرفتن استان مازندران در آستانه وضعیت قرمز با افزایش شمار مبتلایان خبر داد. معاون دانشگاه علوم پزشکی گلستان هم با بحرانی خواندن وضعیت بیمارستان عاقلا گفت وضعیت بیمارستان‌ها اصلاً خوب نیست. بر اساس گزارش روز شنبه وزارت بهداشت استان خوزستان، کردستان، آذربایجان غربی و شرقی، هرمزگان، بوشهر، خراسان رضوی و کرمانشاه در وضعیت قرمز قرار دارند. همچنین 4 استان سیستان و بلوچستان، ایلام، لرستان و گلستان در وضعیت هشدار گزارش شدند.
روز سه‌شنبه رؤسای 3 بیمارستان در تهران درباره افزایش 3 برابری شمار مراجعان مبتلا و تشدید شیوع ویروس میان جوانان هشدار دادند. ایرج حریچی معاون کل وزارت بهداشت با اشاره به افزایش فشار بر کادر درمانی گفت پزشکان و پرستاران فرصت ترخیص بیماران برای پذیرش بستری را پیدا نمی‌کنند. همشری نوشته بسیاری از افرادی که در 10 روز گذشته با حال بد به بیمارستان‌های تهران مراجعه کردند در تعطیلات خرداد در سفر بودند. افزایش سفرهای بین شهری در روزهای تعطیلات در شرایطی صورت گرفت که همزمان با بازگشایی ادارات و اماکن عمومی محدودیت‌ها را لغو کرد. اکنون شمار مرگ و میر ناشی از کرونا به 1 نفر در هر 10 دقیقه رسیده است. در پی افزایش سفرهای درون و برون شهری و رشد تصاعدی شمار مبتلایان و ادامه 3 رقمی بودن مرگ روزانه، اکنون دولت اعلام کرده که استفاده از ماسک در اماکن عمومی از 15 تیر ماه اجباری